در چمپیونات جهان اوید به سامبو در بین جوانان که روزهای 14 اکتبر سال 2022 در شهر اریوان پایتخت ارمنستان از روی 3 سال برگزار شد، 17 پهلوان جوان تاجیک اشتراک کرده 7 مدال، 1 طلا، 2 نقره، 4 برنجی به دست آوردند. مدال طلایی را از بین پهلوانان تاجیک در اریوان فرزینشاه حسینوف در وزن 98 کیلوگرم میان جوانان به دست آورد. فرزینشاه دستپرور تالار ورزشی استوپریان و کاخ ورزشی لنگ لیف می باشد. میان جوانان سپیدین خلیلزاده 71 کیلوگرم صاحب مدال نقره شده، منصف میروبوف 58 کیلوگرم و انیس صبوروف 64 کیلوگرم به گرفتن مدال های برنجی مشرف گردیدند. مدال دیگر نقره را عبدالله عارف در وزن 64 کیلوگرم میان نورسان 16-18 ساله صاحب شد. میان نورسان 14-16 ساله محمد امین لایقوف 64 کیلوگرم و امینجان عبدالفیاض 71 کیلوگرم سزاوار مدال برنجی شدند. 16 اکتبر در روز آخرین چمپیونات جهان اوید به سامبو ورزشگران نورس 23 کشور برای 55 مجموعه مدال ها از روی درجه های گوناگون وزنی رقابت کردند. در روز سوم چمپیونات جهان اوید به سامبو 16 اکتبر رقابت ها میان پسران و دختران در همه درجه های وزنی دایر گردید. در مسابقه جوانان 18-20 ساله اوید به سامبو ورزشی تاجیکستان را منصف میروبو در وزن تا 58 کیلوگرم، انیس سوبادوروف در وزن 64 کیلوگرم، سپیدین خلیلزاده در وزن تا 71 کیلوگرم، سیفالدین زاده در وزن تا 79 کیلوگرم، آزادبک نظربک زاده در وزن 88 کیلوگرم و فرزینشاه حسینوف در وزن 98 کیلوگرم نمایندگی میکردند. میان آنها فرزینشاه حسینوف در وزن 98 کیلوگرم توانست مدال طلایی را به دست بیاورد. سپیدین خلیلزاده در وزن تا 71 کیلوگرم به گرفتن مدال نقره و منصف میروبوف در وزن تا 58 کیلوگرم، انیس سوبادوروف در وزن تا 64 کیلوگرم به گرفتن مدال های برنجی مشرف گردیدند.